فکر کنم هنوز بیداری ها. آخه چطوری بخوابی؟ چه حسی بهت دست میده از اینکه شوهرت نمیتونه حتی یه گردنبند معمولی برات بخره؟ راستشو بگم، من بیشتر از تو دلم میخوادش. خواهشم بخواب. من خوابم نمیاد. آخه دلم خیلی گرفته مهوش. چی بگم آخه؟ دلم میخواد همه گردنبندای دنیا رو بخرم و بریزم به پات. داری به هم توهین میکنی. توهین؟